که وقت بنده را الله به همراهش آشتی میکنه در دنیا، بنازمون جوامه که الله به همراهش آشتی کرده، بنازمون پدر بزرگواره که الله به همراهش صلح کرده. گفت وقت الله با بنده آشتی میکند، روز قیامت برش نمیگه، حتی به خودش فراموشی میآورد، خودش گناه خودش یادش میرود. یک بار بگو الله اکبر، بگو الله اکبر، الله اکبر. چه لطف بزرگ است. گناه میکنی، وقتی با خدا آشتی میکنی، توبه میکنی، حتی روز قیامت دیگه به یاد خودت هم نمیاد، از یاد خودت هم میاد. گفت فراموشی میآورد. گفت کرامان کاتبین در شانه من دیده با اینها چی کار بکنه؟ گفت الله به فرشته ها هم فراموشی میآورد. چرا؟